به چه دلایلی نباید تارای اتوماتیک رو خریداری کنیم؟ بریم با هم علت اینو بررسی کنیم. اما قبلش یه بیوگرافی از تارای اتوماتیک هم داشته باشید. سال 1399 ایران خودرو اقدام به معرفی تارا کرد و اولین تولیدات این شرکت تو سال 1400 به دست مشتری ها رسید. در واقع تارا برخلاف بسیاری از تولیدات دیگه ایران خودرو که بر اساس پژو 405 یا 206 بود شکل نگرفته بود و اساس کار پژو 301 بود. خودرویی نه چندان آشنا برای ایرانی ها که قرار بود تو کشورمون منتاج بشه، ولی این پروژه در نهایت در پی خروج یک جانبه آمریکا از برجام و اعمال تحریم ها علیه ایران به سرانجام نرسید. اما در نهایت ایران خودرو بر اساس 301 اقدام به ارائه خودرویی کرد که اسمشو تارا گذاشت. تارا تو دو تیپ دنده‌ای با کد کلاس 32201 و اتوماتیک با کد کلاس 32301 عرضه شد. هر دو تیپ از موتور TU5P که در واقع نمونه ارتقا یافته موتور TU5 معمولی بودن بهره می‌بردن. این موتور به سامانه CVVT یا زمانبندی مداوم متغیر سوپاپا مجهز شده و طبق اعلام ایران خودرو علاوه بر افزایش توان و گشتاور کاهش مصرف سوخت رو هم به همراه داشته. البته پژو 301 به پیشرانه 1.6 لیتری موسوم به EC5 مجهز بود که نسبت به موتور TU5P از توان و گشتاور بیشتر و مصرف سوخت کمتری برخوردار بود. در ابتدا اخباری مبنی بر عرضه تارا با پیشرانه EC5 به گوش می رسید، اما در نهایت این اتفاق رخ نداد و موتور TU5P برای تارا در نظر گرفته شد. گیربکس تارا تو نمونه دستی از نوع 5 سرعته و گیربکس نمونه اتوماتیک همون گیربکس 6 سرعته به کار رفته در دناپلاس اتوماتیک توربوه. تو هر دو نمونه تارا محور جلو محرکه. تارا اتوماتیک به تجهیزات ایمنی و رفاهی بیشتری نسبت به مدل دنده‌ای مجهز شده بود. 2 ایربگ جانبی، فرمون و دست دنده چرم، دوربین دید عقب، رینگ آلومینیومی 16 اینچی، صندلی‌های برقی دستی جلو، سنسور نور و باران، ورود بدون کلید، استارت دکمه‌ای، سانروف و زیرآرنجی اشاره کرد. با توجه به اینکه مدتی از حضور این خودرو تو بازار میگذره، میخوایم تو این ویدیو به برخی از معایب تارا اتوماتیک بپردازیم. اولین ایرادی که میشه به تارا اتوماتیک گرفت، طراحی داخلی ضعیف اونه. تو طراحی داخلی تارا عملاً با کابین 301 با چند تغییر کوچیک مواجهیم. اگرچه تو کابین تارا نکات مثبتی هم دیده میشه، اما با توجه به کلاس خودرو به نظر میاد چند نکته خیلی بد و نامطلوب هم وجود داره. برای مثال محل قرارگیری کلیدهای بالا بر شیشه خیلی جاشون نامناسبه. این کلیدها تو اطراف جالیوانی و جلوی اهرم تعویض دنده قرار گرفتن و جای تعجب داره. به نظر میرسه که به طور کلی طراحی داخلی تارا چندان تعریفی نداره و شاید بشه اون رو از این لحاظ بدترین بین رقبا دونست. و کلید قفل درها تو سمت راست ورودی‌های هوای میانی داشبورد تعبیه شده که به خصوص تو مواقع اضطراری دسترسی خوبی نداریم. همونطور که اشاره کردیم، با توجه به اینکه طراحی کابین تارا اساساً طبق طراحی کابین پژو 301 ساخته شده، بخش زیادی از این انتقادات در واقع به پژو 301 هم برمیگرده. اما از ایران خودرو این انتظار رو هم داشتیم که با توجه به تغییراتی که تو طراحی بیرونی 301 اعمال کرده، حداقل تو طراحی داخلیش هم برخی ایرادات این طراحی رو اصلاح کنه. اما متاسفانه این اتفاق رخ نداده. دومین ایرادی که میشه به تارا اتوماتیک گرفت، طراحی ظاهری نچندان عامه پسندانه اونه. از نظر خیلی‌ها تارا چندان خودروی زیبا و متناسبی نیست. به نظر میرسه طراحان سعی داشتن نمای این خودرو متفاوت باشه، اما این الزاماً به معنای زیبایی نتیجه نهایی نبوده. شاید بشه گفت بهترین نمای این ماشین تو قسمت جلوش هست که خودشو نشون میده و طراحی قسمت عقب و خصوصاً چراغ‌های عقب اصلاً مناسب نیست و اکثر افراد ناراضی هستن از طراحی ظاهریش. سومین ایراد تارای اتوماتیک پیشرانه ضعیف اونه.
تارا از موتور T5P که در واقع همون موتور اصلاح شده T5 باشه بهره میبره. این موتور 1.6 لیتری 16 سوپاپ قادر به تولید 113 اسب بخار قدرت و 144 نیوتن متر گشت آوره. اگه وضعیت تارا رو با خیلی از خودروهای همردش بسنجیم، وضعیت چندان بدی هم نیست. اما باید توجه کرد که دنا پلاس اتوماتیک از موتوری توربوشارجر با حداکثر قدرت 150 اسب بخار و حداکثر گشت آور 215 نیوتن متری استفاده میکنه که به لحاظ عملکردی نسبت به تارا واقعاً برتری داره. البته دردسرهای کمتر تنفس طبیعی تارا و حساسیت کمتر اون برگ برنده‌ای برای این ماشین محسوب میشه. قیمت بالا یکی دیگه از ایرادهای تارای اتوماتیکه. هرچند که قیمت بالای خودرو تو کشورمون به این ماشین محدود نمیشه. و اما در آخر تارا امکانات ایمنی و رفاهی نسبتاً مناسبی رو ارائه میده. اما بزرگترین ایراد اونو تو طراحی داخلیش میشه دید. و همچنین قیمت بالای تارا انتظارات رو برای بهتر بودنش بالا میبره. حتما نظرتون رو راجع به این ماشین کامنت کنید و چنل رو سابسکرایب کنید.